اسحاق کندی یهودی بود، اما فیلسوف زمانه خیش بود و حکیم روزگار خود و به خدمت مأمون او را قربتی بود. روزی پیش مأمون درآمد و بر زبر دست یکی از ائمه اسلام بنشست. آن امام گفت تو ذمی باشی، چرا بر زبر ائمه اسلام نشینی؟ یعقوب جواب داد که از برای آنکه آنچه تو دانی من دانم و آنچه من دانم تو ندانی. آن امام او را به نجوم شناخت و از دیگر علمش خبر نداشت. گفت بر پاره کاغذ چیزی نویسم، اگر تو بیرون آری که چه نوشتم تو را مسلم دارم. پس گرو بستدند از امام به ردایی و از یعقوب اسحاق به استری و ساختی که 1000 دینار ارزیدی و بر در سرای ایستاده بود. پس دوات خواست و قلم و بر پاره کاغذ بنوشت چیزی و در زیر نهالی خلیفه بنهاد و گفت بیار. یعقوب اسحاق تخته خاک خواست و برخاست و ارتفاع بگرفت و طالع درست کرد و زاویه به روی تخته خاک برکشید و کواکب را تقویم کرد و در بروج ثابت کرد و شرایط خبی و ضمیر به جای آورد و گفت خبی و ضمیر که به طریق سوال و جواب است گوید خب یا زمین کن خب اما وقتی پنهان کرده آید اندر مشت و زمین آن است که چیزی اندیشد و پیدا نکند به سوال و منجمان را اندرین به آجرالحال فضیحت باشد و خطای ایشان اندرون بیشتر است از اصابت. بفهمید نرسد جان؟ این نمیدونم این توضیحات مال موسامینوی یا قزوینی این آخر کتابه که گفتن راجع خبی و ضمیر گفته که منجمان هند قواعدی دارن به نام سالیانا و ورودها که از آن میتونن معلوم کنن چه چیزی پنهان شده و مال گم شده را کجا میتوان یافت. من خود چیزهایی را در پشت خود پنهان کردم و جوکیان به من گفتند که آن چیزهای پنهان شده چیست. خودش هم خبی و ضمیر شده. رفته بوده پشتش. سامان بگو. احتمالاً خبی نیست. این هم سوال قشنگی. نمیدونم. فکر میکنم خبیه. حالا خبی حالا خوب. و شرایط خبی و ضمیر به جای آورد. العهدة علی السامان و گفت یا امیرالمؤمنین بر آن کاغذ چیزی نوشته است که آن چیز اول نبات بوده است و آخر حیوان شده. مأمون دست در زیر نهالی کرد و آن کاغذ برگرفت و بیرون آورد. آن امام نوشته بود بر آنجا که عصای موسی. مأمون عظیم تعجب کرد. آن امام شگفتی ها نمود. پس رداء او بستد و نیمه کرد پیش مأمون و گفت 2 پایتابه کنم. این سخن در بغداد فاش گشت و از بغداد به عراق و خراسان سرایت کرد و منتشر گشت. این مسئله زمانی که مأمون برگشته بوده عراق. فقیه از فقهای بلخ از آنجا که تعصب دانشمندان بود کاردی برگرفت و در میان کتابی نجومی نهاد که به بغداد رود و به درس یعقوب اسحاق کندی شود و نجوم آغاز کند و فرصت همی جوید پس ناگاهی او را بکشد. بر این همت منزل به منزل همی کشید تا به بغداد رسید و به گرمابه رفت و بیرون آمد و جامه پاکیزه در پوشید و آن کتاب در آستین نهاد و روی به سرای یعقوب اسحاق آورد. چون به در سرای رسید مرکب‌های بسیار دید با ساخت زر به در سرای وی ایستاده چه از بنی هاشم و چه از معارف دیگر و مشاهیر بغداد. سر بزد و اندر شد. حالا سر بزدم نمیدونم چی. و در حلقه پیش یعقوب در رفت و ثنا گفت همی خواهم از علم نجوم بر مولانا چیزی خوانم. یعقوب گفت تو از جانب مشرق به کشتن من آمده ای، نه به علم نجوم خواندن، ولیکن از آن پشیمان شوی و نجوم بخوانی و در آن علم به کمال رسی و در امت محمد صلوات الله علیهم احتمالاً صلوات الله علیه نمیدونم چی علیه و سلم از منجمان بزرگ یکی تو باشی. آن همه بزرگان که نشسته بودند از آن سخن عجب داشتند و ابو معشر مقر آمد و کارد از میان کتاب بیرون آورد و بشکست و بیانداخت و زانو خم داد و 15 سال تعلم کرد تا در علم نجوم رسید بدان درجه که رسید.